توی این سوال یک هواپیما داریم که این هواپیما در نقطه ابتدایی یک چترباز ازش خارج میشه و بعد از یه مسافتی که چترباز و هواپیما حرکت کرده، هواپیما شروع میکنه به یک حرکت دورانی روی شعاع 2000 متری. سرعت هواپیما در این لحظه VA مقدار ثابت 50 متر بر ثانیه داره و همینطور چترباز هم دیگه به سرعت ثابت 50 متر بر ثانیه رسیده. حالا صورت سوال از ما میخواد که مقدار سرعت و شتاب نسبی هواپیما رو نسبت به چترباز پیدا بکنیم. سرعت و شتاب نسبی هواپیما نسبت به چترباز و همینطور نرخ تغییرات زمانی VAR رو، مقدار تغییرات زمانی VAR رو حساب کنیم و ببینیم هواپیما روی این فاصله نسبی روی چه مسیری با چه انحنایی در حال دوران هست به صورت نسبی. خب ابتدا میرم سراغ محاسبه سرعت نسبی و شتاب نسبی هواپیما نسبت به چترباز. VA نسبت به B، هواپیما نسبت به چترباز به صورت برداری میشه VA منهای VB. VA حرکت ثابت، سرعت ثابت در جهت مثبت X داره، پس مقدارش رو هم داریم 50 متر بر ثانیه، پس میشه 50I منهای VB رو به پایین هست، مقدارش هم هست 50 متر بر ثانیه، پس میشه منهای 50J. خب میشه 50I به اضافه 50J. این میشه سرعت نسبی هواپیما نسبت به چترباز. برای شتاب هم به همین ترتیب عمل میکنم. آی A نسبت به B میشه آی A منهای AB. خب شتاب هواپیما به چه شکلی از هواپیما سرعت ثابت داره اینجا، پس در جهت خطی شتابی نداره، فقط یک شتاب به خاطر اینکه شروع کرده به حرکت دورانی، یک شتاب رو به مرکز شعاعی که داره حولش دوران میکنه خواهد داشت، یک شتاب رو به بالا داره. پس آ می شود VA به توان 2 تقسیم بر روی آ تقسیم بر شعاع دوران، در جهت هم رو به سمت بالا هست در جهت J، و شتاب B چترباز چون سرعتش ثابته حرکتش هم به صورت خطی خواهد بود، پس چترباز شتابی نداره، 0. VA رو مقدارش رو داریم 50 تا جایگذاری میکنم، 50 به توان 2 تقسیم بر شعاع هم 2000 هست. J مقدارش رو اگر حساب بکنیم میشه 1.25 J متر بر مجذور ثانیه. اینجا هم سرعت متر بر ثانیه. خب این مقدار سرعت و شتاب هواپیما به سرعت و شتاب نسبی هواپیما نسبت به B. حالا برای اینکه بریم سراغ قسمت بعدی مسئله، برای اینکه نرخ از تغییرات سرعت VAR رو حساب بکنیم، نسبی رو حساب بکنیم، مجدد مسئله رو من شکلش رو بازنویسی میکنم. الان یک نقطه B داریم و یک نقطه A، یک نقطه B و یک نقطه A. این نقطه B باشه، این هم نقطه A باشه. نقطه B اینجاست، نقطه B اینجاست، نقطه A هم اینجا خواهد بود. حالا هواپیما به چه شکلی داره حرکت میکنه توی این نقطه دیگه؟ الان سرعت نسبی ها رو داریم. هواپیما دارای از نقطه A دارای سرعت 50I به اضافه 50J هست. 50I و J یعنی در اصل هواپیما داره رو زاویه 45 درجه به صورت نسبی حرکت میکنه. پس من اگر اینجا محور مختصات رو ترسیم بکنم، این محور X باشه و این هم محور Y باشه، محور X و محور Y، هواپیما در اصل داره رو زاویه 45 درجه حرکت میکنه، یعنی انحنای پرواز به این شکل هست به صورت نسبی. خب این مقدار جهت VA نسبت به B هست با زاویه 45 درجه از هر دو طرف. خب این VA نسبت به B که به این شکل هست. اما مقدار VA نسبت به B چقدر هست؟ مقدار VA نسبت به B، VA نسبت به B میشه رادیکال 50 به توان 2 به اضافه 50 به توان 2.
دو تا مؤلفه 50 تایی داره و مقدارش میشه 70.7 متر بر ثانیه. پس مقدار وی آ نسبت به وی که در این جهت هست 70.7. خب وی دات آر چقدر میشه؟ تغییرات آر رو، سرعت در جهت آر رو صورت سوال از مخواصه. خب تغییرات سرعت در جهت آر میشه شتاب این هواپیما. شتاب هواپیما رو بکشم در کدوم جهت هست؟ شتاب هواپیما اگر رو همین سیستم مختصات بخوام نشونش بدم، شتاب هواپیما برابر 1.25 جی، یعنی 1.25 به سمت بالا شتاب خواهد داشت. پس شتاب هواپیما در این جهت خواهد بود. آ نسبت به بی، آ نسبت به بی در این جهت. خب هواپیما که شتاب رو به بالا داره، اگر من روی این انحنا بخوام شتابش رو پیدا کنم، یه شتاب مماسی پیدا میکنه در این جهت که آ نسبت به بی به صورت مماسی هست و یکی هم شتابی که در این جهت پیدا میکنه رو به سمت مرکز انحنا که میشه آ نسبت به بی در جهت n. آ نسبت به بی، آ نسبت به بی در جهت n. خب آ نسبت به بی مماسی همون تغییرات وی در جهت وی آ نسبت به بی دات هست یا تغییرات سرعت هست. پس وی دات آر رو میتونم به این شکل بنویسم برابر با تغییرات شتاب آ نسبت به بی، آ نسبت به بی در جهت مماسی یا تانجانتیال. خب مقدارش رو به چه شکلی میشه حساب کرد؟ وی دات رو میتونم بنویسم برابر با آ نسبت به بی ضرب در کوسینوس 45 درجه، چون زاویه بینشون 45 درجه هست. میشه آ نسبت به بی رو داریم 1.25 ضرب در کوسینوس 45 درجه، مقدارش میشه ممیز 884 متر بر مجذور ثانیه. این میشه وی دات آر. اما برای شعاعی که هواپیما داره روش حرکت میکنه، در از شعاع نسبی این هواپیما، میتونم از شتاب رو به مرکز این در حرکت دورانی استفاده بکنم. آ نسبت به n، آ نسبت به b در جهت n میشود آ نسبت به b سینوس 45 درجه که میشه 1.25 ضرب در سینوس 45 درجه. خب این مقدار برابر هست با وی آ نسبت به بی، وی آ نسبت به بی، وی 2 تقسیم بر شعاعی که هواپیما روی اون داره حرکت میکنه، وی آ نسبت به بی به توان 2 تقسیم بر شعاع دوران نسبی. خب میتونیم از این رابطه وی آ نسبت به بی رو مقدارش رو داریم 70.7 هست، برابر با 70.7 به توان 2 تقسیم بر روی آ. پس میتونیم از این تساوی استفاده کنیم و روی آر یا شعاع دوران نسبی رو پیدا کنیم که مقدار شعاع میشه 5660 متر. پس سرعت نسبی هواپیما یا حرکت نسبی هواپیما روی شعاع 5660 متری خواهد بود.